وقتا زندگی اون قسمی که ما میخواییم پیش نمی رود، سخت می شود، تاریک می شود، دل سرد می شویم. اما در همین لحظه هاست که شخصیت واقعی ما شکل می گیرد. در همین لحظه هایی که هیچ کس نمی بیند، وقتی کسی تشویق ما نمی کند، وقتی خسته ایم، ناامید می شویم، ولی باز هم تصمیم می گیریم ادامه بدهیم. این همان لحظه ای که قهرمان ها ساخته می شود. یادت باشد هیچ موفقیتی در راحتی و دست نمی آید. اگر آسان بود همه موفق می شدند. موفقیت فقط برای آنهایی است که درد را تحمل می کنند، فشار را می پذیرند و با وجود ترس قدم بر می دارند. اگر فعلا شرایط سخت شده، بدون که تو مسیر درست هستی، چون رشد واقعی در راحتی اتفاق نمی افتد. رشد یعنی ترک منطقه امن، یعنی تلاش کردن حتی وقتی که انگیزه نداری. هر روزی که از خواب بیدار می شوی یک چانس جدید است، چانسی که از نو بسازی، بهتر شوی، به هدفت نزدیکتر شوی. شاید دیروز خوب پیش نرفته، شاید شکست خورده، شاید حرفای دیگران اذیتت کرده، اما امروز هنوز تمام نشده. هنوز فرصت هست برای ساختن، برای جنگیدن، برای بهتر شدن. آدم های بزرگ همیشه میدانند که پیروزی حاصل صدها شکست و هزاران تلاش ناموفق، ولی اونا تسلیم نشدند. اونا ادامه دادند. اون که لحظه ای که بقیه گفتن نمیتوانی، آنها گفتن تماشا کن، یعنی ببین. پس تو هم اگر یک رویایی که در قلبت هست داری، اگر به هدف تو هست که در ذهنت هست، نباید بترسی، باید بجنگی. شاید مسیر سخت‌تر شود، شاید بعضی وقتا تنها شوی، ولی بدان که آنهایی که واقعا میخوان همیشه راهی پیدا میکنن. تو برای این به دنیا نیامدی که معمولی باش. تو اینجایی که بدرخشی. یادت نرود هرچی که فعلا نتیجه انتخابای گذشته و هرچی که قرار است برایش برسی، با انتخابهای امروزت ساخته می شود. پس از همین حالا شروع کن، با تمام وجودت. حتی اگر آرام پیش میری، باز هم از کسی که استاده جلوتری، یعنی پیشتری. فرقی ندارد چند بار زمین خوردی، مهم اینه که چند بار بلند شدی. چون فقط یک بار لازم است بلند شوی و دیگه زمین نخوری، و آن همان باری است که ورق بر میگرده، همان باری است که موفقیت از راه میرسد. پس نفس عمیق بکش، سرت بالا بگیر، به پیشت نگاه کن. راه طولانی است، اما تو قوی تری از چیزی هستی که فکر میکنی. و مهمتر از همه یادت باشه که هیچ کس قرار نجاتت بده. این تویی که باید خودت را نجات بدی. خودت باید قهرمان زندگی شوی. اگر حاضری بجنگی، اگر حاضری رنجش را بکشی، اگر حاضری هر روز حتی یک قدم کوچک برداری، هیچ چیز نمیتواند تو شروع بگیرد. هیچ چیز. تو میتوانی. دانستن از آن هر انسان قدرتمند. انسان میتواند. ما خدا داریم، خداوندی که ما را آفریده است. فقط با او پناه میبریم. فقط یکی با ما کمک میکند، اون هم پروردگار ماست. ما برای موفقیت خود از همه چیز گذشتیم.
میخواهیم تغییر کنیم، میخواهیم زندگی بهتری داشته باشیم و یکی کمک کنیم. پس موفقیت از آن ماست. کسایی که موفقیت را یعنی مسخره میکنن، به مسخره میگیرن، روزی خواهد رسید پشیمانیاش را ببینن.